و خواهران عزیز، روز جهانی زن رو گرامی می‌داریم با پرشورترین درودها به زنان فرمانده و پیشاهنگ در قیام ایران و دختران شجاع و دلیر در کارونهای شورشی، با ادای احترام به 83 زن شهید قیام، از اولین آنها مهسا امینی تا آخرینشان زربیبی اسماعیل زهی در زاهدان، با سلام‌های بی‌پایان به همه زنان به پا خاسته‌ای که هزینه انقلاب دموکراتیک ایران را با تحمل رنج و شکنجه بسیار پرداخته و می‌پردازند. اونهایی که دستگیر و شکنجه شدند یا مورد تعرض‌های رذیلانه قرار گرفتند، اونهایی که چشم‌هایشون نابینا شد و اونها که در زیر شکنجه به شهادت رسیدند. درود بر زندانیان سیاسی، زنان مقاوم در زندانها و شکنجهگاه‌های رژیم آخوندی، و سلام و درود به زنان پیشتازی که نسل اندر نسل در بیش از 4 دهه گذشته مشعل مبارزه و مقاومت با دیکتاتوری مذهبی رو در دست داشتند. اونها که هزار اعدام یا در زیر شکنجه شهید شدند. اونها پرچمداران انقلاب دموکراتیک ایران هستند. بله، این است سیمای حقیقی زن ایرانی، جنگاور و به پا خواسته که زندگی خود را فدا می کند تا زندگی یک خلق اسیر را نجات دهد. در ابتدا باید به خاطر جریان زنجیره‌ای جنایت مسمومیت دختران دانش آموز در شهرها و نقاط مختلف ایران با اونها و مادران و پدران دردمند اونها همدردی کنیم و به ایستادگی و اعتراض اونها در برابر رژیم جنایتکار درود بفرستیم. این مسمومیت‌ها که از 3 ماه پیش ادامه داره، در ماهیت سازمانی یافته و تحت فرمان این جنایت تردیدی باقی نگذاشته. بیت خامنه‌ای در حال انتقام از دختران ایران است که در قیام ماه‌های اخیر نقش تعیین کننده‌ای داشتند و میخواد اونها رو مرعوب کنه. من یک بار دیگه ملل متحد و به خصوص نهادهای ذی‌ربط مانند یونیسف و گزارشگر ویژه خشونت در مورد زنان رو به تحقیقات و واکنش جدی فرا میخوانم. خواهران عزیز، امسال روز جهانی زن از خیزش و قهرمانی زن ایرانی در قیام برای سرنگونی رژیم آخوندی درخشش و اعتبار ویژه‌ای پیدا کرده. امسال از این نظر با تمام سالهای گذشته متفاوت، زیرا حقیقت بزرگی رو برجسته کرده که اون نقش ویژه زنان در تعیین سرنوشت جامعه بشریه. 1 قرن پیش زنان در پی به دست آوردن حق رأی بودند، حالا در پی تغییر جهان هستند. تغییر دنیای بربریت و تبعیض به دنیای آزادی و عدالت و برابری. حالا در ایران انقلابی در کار است که تمام جبهه خلق در برابر رژیم آزادی کش و زن ستیز آخوندی رو در بر گرفته. این یک خیزش سراسریه که حاکمیت کنونی و گذشته رو تماماً نفی میکنه و برای استقرار یک جمهوری دموکراتیک خیز برداشته. همون مسیری که مقاومت ایران با پیشتازی زنان بیش از 4 دهه برای اون مبارزه کرده. خوشا زن شورشی و به پا خواسته ایرانی که با شجاعت و دلاوری خودش
کابوس پایان ناپذیر خامنه‌ای شده است. در قیام جاری در 204 دانشگاه در اکثر موارد دختران دانشجو جلودار و پیشرو بودند. از 1776 مدرسه که دانش آموزان اون به قیام ها پیوستند، 1186 مدرسه دخترانه بوده. بله، قیام و قهرمانی زن ایرانی دنیایی رو مسحور خودش کرده. تا دیروز نقش زنان سربدار ایران در اوین و گوهردشت و بیش از 100 شکنجهگاه خمینی و نقش زنان تیرباران شده در سال 1360 یا دخترانی که در 3 خرداد همون سال حتی از گفتن اسمشون به دژخیمان خودداری می‌کردند و تیرباران می‌شدند به سکوت برگزار می‌شد. نقش زنانی که برای نخستین بار در تاریخ ایران در یگانه‌های ارتش آزادی بخش ملی ایران سازمان یافتند عامدانه پنهان می‌ماند. سیاست مماشات جایی برای توجه به عکس فرمانده سارا آویخته از پا بر درخت در کوهستان با خنجری از پاسداران خمینی در قلبش باقی نمی‌گذاشت. و اینها که می‌بینید عکس‌های دهشتناک خودسوزی 3 زن مجاهده، صدیقه و ندا که به شهادت رسیدند و مرضیه که بعد از 10 عمل جراحی زنده و در همین جاست. زنانی که بعد از 17 ژوئن 2003 برای مقابله با توطئه آخوندها، به ویژه اون هم آخوندهای اصلاح طلب در گیومه در فرانسه، هیچ راهی جز خودسوزی پیدا نکردند. بله، اگر این چیزها سالیان در مورد زنان ایرانی در سایه سنگین سکوت و مماشات فرو رفته بود، حالا خوشبختانه جهان به اون چشم باز کرده. اونقدر که خانم وزیر خارجه کانادا به درستی گفت ما انسانیت خود را در زنان ایران می‌بینیم و لوپوان در سرمقالش نوشت این شورشی است که از شجاعت باور نکردنی زنان الهام گرفته است. بله، این شجاعت که می‌بینید، این شعله‌های سرکش آزادی و برابری که الهام بخش جهان بشری است، بسا طوفان‌ها در پی دارد و ما روزی را می‌بینیم که زن به پا خواسته ایرانی رژیم ولایت فقیه را به زیر می‌کشد. زنان قیام آفرین در امتداد راه زنان پیشتاز تفسیر تازه‌ای از زیستن رو ارائه کردند. نسرین قادری از فرزندان مردم مریوان، دانشجوی دکترای فلسفه، قبل از شهادت نوشت از مرگ نترسانید، ما آن را زیسته‌ایم. و شماری از اونها در زیر شکنجه شهید شدند، همچون عاطفه نعامی در کرج یا آیدا رستمی، پزشک انسان دوست شجاعی که جوانان مجروح رو در تهران مداوا می‌کرد. با این جانفشانی ها اونها گفتند که آزادی به انقلاب نیاز دارد. انقلاب هزینه می‌خواهد و آن کس که بی هزینگی را ترویج می‌کند خواهان ادامه وضع موجود است. اونها خط خیانتبار اصلاح طلبی حکومتی رو باطل کرده و شکست اونها رو نشون دادند. در این قیام زن ایرانی نه فقط به حجاب اجباری بلکه به حکومت اجباری و دیکتاتوری
از هر نوع اون، چه شاه و چه شیخ نگفته. رضا شاه به اجبار روسری رو از سر زنان میکشید و خمینی به اجبار روسری رو بر سر زنان میکرد. پس اصل موضوع اجبار و دیکتاتوری است که در اون انتخاب آزادانه جایی ندارد. ولی امروز در ایران یک انقلاب دموکراتیک جریان دارد. دختران شورشی از تهران تا زاهدان گفتند چه با حجاب چه بی حجاب پیش به سوی انقلاب. اونها خواستار یک جمهوری دموکراتیک بدون ولایت و سلطنت هستند که شاخص اون آزادی و حاکمیت رأی جمهور مردم است. اونها فریاد میزنند باید ارتجاع و دیکتاتوری را از ریشه برانداخت. نقش کلیدی زنان برای براندازی یک استبداد مذهبی همون چیزی است که هیچ وقت آخوندها نمیخواستند. از 30 سال پیش گفتیم که همین نیروی بالنده زن به پا خواسته است که قیام را برمی‌انگیزد. پس وای به حال آخوندها، زیرا از همان جایی خواهند خورد که هرگز فکر نمی کنند، یعنی از زنان و اراده سرسخت اونها برای سرنگونی رژیم زن ستیز آخوندی. دوستان، همه شما میدونید که وقتی زنان در مسیر مبارزه و مسئولیت‌های جدی قرار میگیرند به دلایل تاریخی باید چند برابر مردان قیمت بدن تا بتونن نقش شایسته خودشون رو ایفا کنن. راستی چگونه زنان مجاهد توانستند با فرماندهی و مسئولیت پذیری این نبرد سهمگین رو به این نقطه از پیشرفت و موفقیت برسونند؟ پاسخ در یک جمله: انتخاب است و انتخاب سختی های مسیر مبارزه، انتخاب فدا و پرداخت بیچشم داشت، انتخاب جنگیدن به هر قیمت، انتخاب ارزش های والا و دفاع از اصول و قوانین یک نبرد عادلانه با یک دشمن ضد بشری، به جان خریدن شیطانسازی ها، اتهامات و دروغ ها و زخم زبان ها و ایستادگی در برابر حمله و هجوم دشمن. در این سالها و از جمله در همین ایام خنده‌دار این بود که حتی رسانه‌های رژیم و آخوندهای جمعه بازار خامنه‌ای از زنان مجاهد خلق می‌پرسیدند چرا حجاب دارید؟ آخه خمینی و خامنه‌ای و آخوندهای فریبکار ارتجاعی و بنیادگرا در ایران 44 سال است که می‌خواهند به جامعه ایران بقبولانند که دشمن حقوق و آزادی‌های مردم رژیم آخوندی نیست، بلکه دشمن در آمریکا یا در عراق و یا در قدس، اون هم در حالی که خودشون جنگ با عراق رو 8 سال با شعار فتح قدس از طریق کربلا ادامه میدادند. ما میگوییم دعوا بر سر آزادی و حاکمیت مردم ایران است. اونها میخواهند در یک جنگ صلیبی با مردم ایران دعوا را دینی جلوه بدهند. به همین خاطر به مجاهدین میگن منافقین، یعنی اسلامشون حقیقی و واقعی نیست بلکه دوگانه است. در واقع اگر ما اسلام رو به اونها بسپریم، اون وقت به راحتی میتونن بگن که مرزبندی اصلی بین اسلام و غیر اسلام و دین و مذهب و شریعت است. ما باز هم تکرار میکنیم که دعوا
بر سر حاکمیت و آرای جمهور ملت ایران است و من از تکرار آن خسته نمی شوم که بگویم این همان دعوا و مرزبندی اصلی است که 44 سال است در تاریکترین ادوار تاریخ ایران و در طولانی ترین و بغرنج ترین و پررنج خونترین مقاومت سازمان یافته تاریخ این میهن بین مجاهدین و این رژیم در جریان است. همان مقاومتی که از ابتدا مسعود اون رو با مرزبندی بین آزادی و ارتجاع بنیان گذاشت. دوستان گرامی و خواهران عزیزم، سوالات آخوندها از زنان مجاهد منحصر به حجاب نیست. سلسله‌ای از سوالات دیگه هم هست. مثلا چرا به همسر و فرزند نمی پردازید و خودتون رو وقف مبارزه کردید؟ چرا از هژمونی زنان حرف میزنید؟ و چرا به جای زندگی عادی تمام هستی و انرژی خودتون رو صرف مقاومت در برابر این رژیم کردید؟ جواب این سوالها کوتاه و ساده است. برای آزادی و انتخاب آزادانه، برای نبرد با دیکتاتوری و سرنگونی اون، برای مردم ایران، برای بچه‌ها و زن و مرد ایرانی، برای اینکه در ایران آزاد همه ملیت‌ها از حقوق و آزادی برابر با یکدیگر و حق خود مختاری برخوردار باشند و برای اینکه در ایران 100 گل بشکفد. گفتم که مقاومت ما به ویژه 1000 زن مجاهدی که شورای مرکزی مجاهدین رو تشکیل میدن و سالیان در جاده آتش و خون راه پیمودند، نه برای کسب قدرت بلکه برای انتقال قدرت آمده ایم، برای سلب قدرت و حاکمیت از دیکتاتوری و ستمگر و انتقال اون به آرای جمهور ملت. این همون هدفیه که البته ارزش فدا کردن و دست کشیدن از زندگی عادی و بی خطر رو داره. اون 1000 زن که گفتم هسته مرکزی رهبری جمعی قیام خلق و استراتژی هزار اشرف هستند. زنانی که یاد گرفتند ایدئولوژی اول من و برای من رو به واقع کنار بگذارند. این فقط در جریان عمل و مبارزه با دیکتاتوری‌های شاه و شیخ امکان پذیر شد، مخصوصاً وقتی که دختران و زنان مجاهد هزار در برابر خمینی و رژیمش به میدان اومدند. من خیلی خوب به یاد دارم رژه اونها رو در تهران و فعالیت‌هاشون رو در کاندیداتوری و برنامه‌های انتخاباتی مسعود که شعار اصلی اون آزادی بود. زندان‌ها و شکنجهگاه‌ها از این زنان و دختران پر شد. هزار اعدام شدند، هزار شکنجه شدند، اما سرخم نکردند و الگوی مقاومت در تاریخ معاصر ایران شدند. شاهد بودم در لحظات بسیار سخت که این زنان باید بار مسئولیت‌های سنگین رو در مواضع هژمونی به دوش می‌کشیدند، چگونه با عبور از تردید و ناباوری به انتخاب جانانه می‌رسیدند و ایفای مسئولیت می‌کردند. بله، در جریان مبارزه با ارتجاع و دیکتاتوری من دیدم که ایدئولوژی جنسیت و اول من
مغلوب شد. دنیای مرسوم حسادت و رقابت در هم شکست و دنیای جدید خواهری حقیقی و پشتیبانی از هم و زنجیر شدن در یکدیگر غالب شد. این از زیباترین لحظات برای من و قطعاً برای جمع زنانه. به جرأت میگم که حالا جمع اونها یک پارچه شور و عزم و اراده برای پیشروی‌های بزرگه. از سرنگونی شیخ تا برقراری آزادی، دموکراسی و آبادی و توسعه ایران، اون هم با مشارکت برابر زنان. هر کس کمی با این تجربه آشنا باشه میدونه که قدم برداشتن در این مسیر ساده نیست. برای هر گام اون باید تضاد جدی حل کرد. این زنان رقیب همدیگه نیستند، بلکه کمککار و مکمل هم هستند. قدرت خودشون رو در تکثیر همدیگه میبینند، نه در حذف هم. و این کیمیای انسانی و رهایی بخشیه که همه به اون نیازمندند. این بالاترین دستاورد جمع زنان مجاهده که در این 4 دهه نسل جدیدی از زنان انقلابی رو به میدان آورده که نه تنگ نظری و حسادت، بلکه آبشاری از عاطفه ها رابطه اونها رو میسازه و میزان فداکاری اونها برای همدیگه مرزی نمیشناسه. و در یک جمله بگم، این همون چیزیه که اعتمادهای خیانت شده و عاطفه‌های جریحه دار شده جامعه ایران به اون نیاز داره. من به چشم دیدم که راهگشایی زنان در این مسیر چگونه مردان این جنبش رو هم دگرگون کرده و به اونها آموخته که از دنیای اولمن و رقابت به دنیای برادری و همبستگی و پشتیبانی یکدیگر وارد بشوند و این چنین نسل جدیدی از مردان رها خلق شده. خوشبختانه امروز همین منش رهایی بخش در میان کانونها و جوانان شورشگر تکثیر شده و در قیامها خودش رو نمایان میکنه. اونها از جسارت، تهاجم، جنگاوری و فدا و صداقت خواهرانشون در این مقاومت سرمشق میگیرن. اونها آموختند که با زنجیر شدن و کار جمعی و یگانی میتوانند جلوی دشمن پرقدرت‌تر باشند. کما اینکه الهام بخش اشرف نشانها در سراسر دنیا شدند که در این دوران نیازمندانه برای پذیرش مسئولیت‌های 100 چندان در نبرد با دیکتاتوری‌های شیخ و شاه در همه صحنه‌ها حاضرند. درود بر همه شما. دوستان، اینها که گفتم واقعیت‌های محسوس و ملموس در جبهه خلق و انقلاب و آزادی است. در جبهه مقابل که جبهه ارتجاع و دیکتاتوری است، با تمام قوا و با تمام وسایل و شیطانسازی ها هدف یک چیز بیشتر نیست: سد بستن در برابر آلترناتیو دموکراتیک. اگر دقت کرده باشیم، از زمانی که خیمه شبازی اصلاح و استحاله رژیم ولایت فقیه کنار گذاشته شد و مردم و جوانان شورشگر گفتند که دیگه این ماجرا تمام است، انواع تلاش‌ها و حسرت موهوم برای بازگشت به گذشته بالا گرفت. برای اینکه بگن اصلا مردم ایران اشتباه کردند که علیه دیکتاتوری شاه قیام کردند و اون رو سرنگون کردند. منظور اونها اینه که این بار دیگه نباید این اشتباه رو تکرار کرد و بنابراین تا اینجا به نفع خامنه‌ای و آخوندهای حاکمه. چون منطقی نیست که کسی بگه بیایید انقلاب و قیام کنیم برای اینکه برگردیم به ارتجاع مقل. یک راهش هم اینه که یک انقلاب مخملی بکنیم. حالا اگه نه با یک آخوند امام مخملی، لااقل
با یک شاه مخملی. اما تجارب 44 سال گذشته و همین 6 ماهی که گذشت به روشنی نشون میده که با دستکش مخملی نمیتوان از پس آخوندهای خشن چدنی و سپاه پاسداران اونها برآمد. برای همین است که میگوییم حق دفاع از خود برای مردم ایران باید به رسمیت شناخته شود. کافی است به 5 سال گذشته با 3 قیام بزرگ نگاهی بکنیم. دی ماه سال 96، آبان سال 98 و شهریور 1401 تا امروز. تردیدی نیست که اگر کانون‌های شورشی نبودند صورت مسئله به کلی متفاوت می بود. میخوام نتیجه بگیرم که باید رو به جلو و رو به آینده حرکت کرد. در جا زدن در حال حاضر یا بازگشت به گذشته نه منطقیه و نه عملی. بنابراین دعوای اصلی بر سر آزادی و سرنوشت مردم ایران است. دعوا بر سر سرنگونی است یا ادامه وضع موجود. راستی کدوم یک از اینا؟ دعوا بر سر انقلاب است یا ارتجاع؟ بر سر قیام پیروز یا قیام خیانت شده و قربانی شده در مسلخ شاه و شیخ؟ راستی کدوم یک از اینها؟ پاسخ درست و قطعاً اون چه که در قیام مردم ایران و حضور تعیین کننده زنان محقق خواهد شد پیروزی یک جمهوری آزاد و دموکراتیک است. بله، انقلاب دموکراتیک ایران پیروز می شود. دوستان، لازمه دموکراسی اعاده حقوق سرکوب شدگان و در خط مقدم آزادی‌ها و حقوق زنان ایران است. آزادی و برابری سنگ بنای روابط عادلانه و سرچشمه توسعه حقیقی جامعه فرداست. نزدیک به 36 سال پیش شورای ملی مقاومت ایران به اتفاق آرا طرح آزادی‌ها و حقوق زنان را تصویب کرد. 13 سال پیش هم در اسفند سال 88 من در اجلاسی در پارلمان اروپا با عنوان زنان پیشتاز تغییر دموکراتیک در ایران نقطه نظرهای مقاومت ایران رو در این باره مطرح کردم. حالا یک بار دیگه برای اطلاع هموطنانمون در داخل ایران اصول و تاکیدات و چکیده مهمترین مواد رو که راهنمای عمل آینده ماست یادآوری میکنم. واضحه که این اصول و حقوق آزادی ها نه فقط رهایی زن بلکه رهایی تاریخی مرد و زن ایرانی رو با هم مد نظر داره. ابتدا اجازه بدید اصول رو بگم. اول، لغو و رفع کلیه ستم‌ها و اجبارات و تبعیض‌های رژیم ارتجاعی خمینی یعنی شریعت آخوندی درباره زنان ایران و پایبندی به تمامی آزادی‌ها و حقوق زنان در اعلامیه جهانی حقوق بشر، کنوانسیون رفع کلیه اشکال تبعیض علیه زنان و اعلامیه رفع خشونت علیه زنان مصوب مجمع عمومی ملل متحد در دسامبر 1993. دوم، تأکید بر تساوی کامل حقوق اجتماعی، سیاسی، فرهنگی و اقتصادی زن و مرد. و سوم، تأمین کامل حقوق تمامی زنان کشور فارغ از هر عدم تساوی و محدودیت بهره کشانه و رد هر نوع تلقی کالایی از زن. و مهمترین مواد حقوق و آزادی‌های زنان در ایران آزاد فردا: 1. حق انتخاب کردن و انتخاب شدن در تمامی گزینش‌ها و انتخابات. 2. حق اشتغال و انتخاب آزادانه شغل و حق تصدی هر مقام، منصب و شغل عمومی و دولتی از جمله
ریاست جمهوری، طبعاً رهبری سیاسی و قضاوت در تمام مراجع دادرسی. 3. حق فعالیت سیاسی و اجتماعی آزادانه، رفت آمد و مسافرت بدون نیاز به اجازه دیگری. 4. حق انتخاب آزادانه لباس و پوشش. 5. حق استفاده بدون تبعیض از کلیه امکانات آموزشی، تحصیلی، ورزشی و هنری و حق شرکت در تمام مسابقات ورزشی و فعالیت‌های هنری. 6. به رسمیت شناختن تشکل‌های زنان و حمایت از سازمانیابی داوطلبانه اونها در سراسر کشور و در نظر گرفتن امتیازات ویژه در زمینه‌های گوناگون اجتماعی، اداری، فرهنگی، به خصوص در امور آموزشی به منظور رفع نابرابری و ستم مضاعف از زنان. 7. دریافت مزد مساوی با مردان در برابر کار مساوی. منع تبعیض در استخدام و به هنگام اشتغال. برخورداری یکسان از مزایای گوناگون از قبیل مرخصی، حقوق بازنشستگی و از کار افتادگی. دریافت حق اولاد و تأهل و بیمه بیکاری. برخورداری از حقوق و تسهیلات ویژه به هنگام بارداری و زایمان و نگهداری اطفال. 8. آزادی کامل در گزینش همسر و ازدواج که تنها با رضایت طرفین صورت می‌گیرد و در نزد مقام قانونی به ثبت می‌رسد. ازدواج قبل از رسیدن به سن قانونی ممنوع است. در زندگی خانوادگی هر گونه اجبار و تحمیل به زن ممنوع است. 9. حق متساوی طلاق. طلاق در مراجع صلاحیت‌دار قضایی صورت می‌گیرد. زن و مرد در ارائه دلیل برای طلاق برابرند. نحوه سرپرستی اطفال و تأمین معیشت اونها و همچنین نحوه تصفیه مالی ضمن حکم طلاق تعیین می شود. 10. حمایت از زنان بیوه و مطلقه و اطفال تحت حضانت و سرپرستی اونها از طریق نظام تأمین اجتماعی کشور. 11. رفع نابرابری‌های حقوقی در زمینه شهادت، ولایت، حضانت، ارث و ممنوعیت چند همسری. و 12. منع هر گونه بهره‌کشی جنسی از زن تحت هر عنوان و الغای کلیه رسوم و قوانین و مقرراتی که بر طبق اونها پدر و مادر، ولی، قیم یا دیگری دختر یا زنی را به عنوان ازدواج یا هر عنوان دیگر به دیگران واگذار می کنند. بله، اینها مختصری بود از حقوق زنان در ایران فردا. دوستان عزیز، به درستی میگویند حقوق بشر همان حقوق زنان است. من اضافه میکنم که رهبری زنان تضمین دموکراسی و برابری است. زمانی که امکان مشارکت زنان در رهبری سیاسی فراهم نشود، هر دستاوردی در امر برابری بازگشت پذیر است. آری، این زن ایرانی است که امروز با پیشتازی خود و دوشادوش مردان ایران زمین ولایت فقیه را شکست می‌دهد و فردا آزادی و دموکراسی و برابری را تضمین می‌کند. قیام ایران با پیشتازی زنان این حقیقت را گواهی کرد و قیامی که با شعله‌های 100 بار فروزانتر در راه است، آن را بیش از همیشه تابان و درخشان خواهد کرد و پیام ظفر و پیروزی خواهد آورد. چه زیباست که چون صبح پیام ظفر آریم، گل سرخ، گل نور،
ز باغ سحر آریم. چه زیباست چه خورشید درفشان و درخشان، ز آفاق پر از نور جهان را خبر آریم. پیروز باشید.